سلام به شما، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز جلسه دوم هستیم از کتاب تکسی 2 درس 1 سطح A2 و میخوایم با هم enregistrement درس 1 رو گوش بدیم، یعنی فایل صوتی رو گوش کنیم و جملاتی که میگه رو بنویسیم توی فایلمون و به سوالاتی که در ارتباط با این فایل هستش جواب بدیم. من فایل صوتی رو آوردم بالا و همچنین فایلمون هم که میبینید من پوز میزنم هر دفعه و جملاتی که میشنوم رو مینویسم، با هم دیگه تجزیه تحلیل میکنیم جملات رو و به همین ترتیب میریم جلو. من شروع میکنم به گوش دادن فایل صوتی، بعد جمله به جمله پوز میزنم. Unité 1, un air de famille. Leçon 1. Dialogue 1. Bonjour. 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 Vous êtes de nouvelles étudiantes? Vous êtes de nouvelles étudiantes. Vous êtes de nouvelles étudiantes. خب برای چی گفته که دو nouvelles étudiantes؟ آها یادم نبود. نگاه کنید صفت قبل از اسم اومده. زمانی که صفتتون قبل از اسم میاد و اون گروه اسمی یعنی صفت و موصوفی که دارید به حالت پلوریل و جمع هستش. در واقع بوده de nouvelles étudiantes. de تبدیل به دو می شود. پس vous êtes de nouvelles étudiantes. چرا گفته étudiante؟ پس حتما ما اینجا دانشجوهای فمینان داریم، به خاطر همین گفته étudiante. Oui, c'est ça. Oui, c'est ça. Oui, c'est ça. زمانی از سسا استفاده میکنیم که میخوایم تایید کنیم حرف کسی رو. بله درسته، سسا. Quel est votre nom, s'il vous plaît? Quel est votre nom? Quel est votre nom? S'il vous plaît. خب از کل استفاده کرده به عنوان صفت پرسشی، بعد با اون اسمی که مورد سوال قرار گرفته تبعیت کرده. خود کل اینجا مسکولان سینگولیه هست، برمیگرده به نو و نو هم مسکولان سینگولیه است. وتر اینجا صفت ملکی، وتر نو نام شما چی هستش و چون نوم سینگولیه هست وتر هم به صورت سینگولیه اومده. Quel est votre nom s'il vous plaît? Pérez, Sylvia Pérez. Pérez. Sylvia Pérez. خب من اینجا سیلویاش هم درست کنم. سیلویا. سیلویا پرز. خب اینجا دیگه اسمش رو گفته دیگه، فامیلی رو گفته، بعد نام و فامیلش رو پرنوم نومش رو به صورت کامل گفته. پرز، سیلویا پرز. Je suis en histoire. Je suis en histoire. خب من به یک ساختار خیلی جالب رسیدم که آن رو آورده و بعد یک متیه آورده، یعنی یک حالا درسی رو آورده. être en به علاوه متیه یا اون درسی که میاریم نشون دهنده اینه که مثلا من فلان درس رو میخونم، من تاریخ میخونم یا من واسه درس تاریخ ثبت نام کردم. être en histoire. پس être plus en plus حالا اون متیری که درسش رو میخونیم.
être en. Je suis en histoire. Sylvia Perez. سیلویا پرز. اون خانم حتما داره میگرده مدارک رو بررسی کنه. سیلویا پرز. D'accord. D'accord. آها اوکی باشه. سیلویا پرز. D'accord. Alors, Sylvia, Alors سیلویا. voici votre carte d'étudiante et deux Ok. Voici. Voici votre carte d'étudiante. Voici votre carte d'étudiante. حالا carte d'étudiant هم درسته، یعنی آخر étudiante اگر او هم نذاریم درسته، کارت دانشجویی. حالا carte d'étudiante با carte d'étudiant فرقی نمیکنه، هر دوتاش یک مفهوم رو میرسونه، هر دوتاش یعنی کارت دانشجویی. و رایج‌تر کارت d'étudiant هست نه کارت d'étudiante. حالا این خانم به این صورت میگه. و نکته بعدی voici. در واقع اگر بیسش رو بخوایم نگاه کنیم از مصدر voir هست که میشه voici. من فقط بیسش رو می نویسم براتون. به این صورت اومده که حالا فعل voir رو میتونید به حالت امر بنویسید، میشه voir plus si. voici به همین حالت، یعنی والا این بیسشه که میشه این رو ببین. ولی نکته بعدی اینه که به مرور زمان این معنا تغییر کرده و به این رسیده که و این هم کارت دانشجوییتون. documents avec des informations sur votre carte d'étudiante et deux documents Et deux documents. Et deux documents. avec des informations sur l'université. Avec به همراه des informations sur l'université و به همراه یک سری اطلاعات راجع به دانشگاه. et deux documents. دو تا دکومان دارید به همراه یک سری اطلاعات راجع به دانشگاه. La présentation des cours, c'est en salle D12. La présentation des cours, c'est en salle. C'est en salle D12. La présentation des cours به چه معناست؟ معرفی کلاس ها یه حالت جلسه‌ای هستش، تقریبا دوستانه است. حالا قهوه و چای و اینجور چیزا میسارن و استادها با دانشجوها شروع میکنن به صحبت کردن، اساتید خودشون رو معرفی میکنن و برنامه هایی که راجع به حالا درس هایی که هستش دارن رو میان راجبشون صحبت میکنن. میشه la présentation des cours و همچنین توی اون جلسه انتخاب واحد هم انجام میشه. حالا میگه la présentation des cours c'est en salle D12 در سالن D12 هستش برگزار میشه. À quelle heure commence-t-elle? À quelle heure commence-t-elle? À quelle heure commence-t-elle? این چه مدل پرسشی هستش؟ چرا به این صورت گفته؟ خب شما نگاه کنین کلاغ رو مگه نداره، یه کلمه پرسشیه، پس انتروگاسیون شما پارسیل هستش. چرا؟ چون کلمه پرسشی داره، یک بخشی از جمله مورد سوال واقع شده و اطلاعاتی رو ما باید به مخاطبمون بدیم. و همچنین commence-t-elle در واقع بوده elle commence، پس انتروگاسیون پارسیل registre سوتونو. چرا؟ چون انورسیون دارید. چرا؟ چون جابجایی فعل و فاعل دارید. اون ت چی هستش که میگه commence-t-elle؟ ت اوفونی هست
یعنی تای زینته که برای بهتر تلفظ شدن 2 تا ویلی که پشت هم اومده آورده شده. ببین کمانس به او ختم شده، ال با او شروع شده. پس برای اینکه بهتر تلفظ بشه میگیم اکلو کمانس تل. اکلو کمانس تل در چه ساعتی شروع میشه؟ اون ال به چی برمیگرده؟ به la présentation des cours. À 10 heures. À 10 heures. À 10 heures. در ساعت 10. D'accord. D'accord. خب. و برای تایید اطلاعاتی که گرفته، برای نشون بده که اینکه متوجه شده، آخرش میگه دکار، یعنی اوکی باشه. Et vous, mademoiselle? Et vous, mademoiselle. Et vous, mademoiselle. و دختر خانم شما، کسی دیگه کنارشه، پس معلومه فیمینان هستش. به خاطر همینم اون ابتدا گفته بود vous êtes de nouvelles étudiantes. Comment vous appelez-vous? Comment vous appelez-vous? Comment vous appelez-vous؟ از چه فعلی میاد؟ از فعل سپله میاد، نامیده شدن. گفتیم که برای اینکه میخوایم اسم و فامیل بگیم از فعل سپله میتونیم استفاده کنیم. کما کلمه پرسشی هستش، پس انتروگاسیون ما پارسیله و دوباره ما اینجا انورسیون داریم، روژی سوتونو هستش. چرا؟ چون فعلمون سپله بوده. اون ووی اولی که شما میبینید ووی سوژه فاعل نیسته، ضمیر مال فعلمون بوده. پس میشه vous appelez vous. comment vous appelez-vous در واقع بوده comment vous appelez. vous appelez رو نوشته، تیغ دونیون گذاشته و سوژه رو برده. comment vous appelez-vous؟ چه نامیده میشوید شما؟ چگونه نامیده میشوید؟ که خیلی راحت‌تر و ترجمه رایج‌ترش اینه که اسمتون چیه؟ Je m'appelle Marina Pérez. Je m'appelle Marina Pérez. Je m'appelle. پس اومده دوباره در جواب هم از فعل ساپله استفاده کرده، برای اول شخص مفرد شده. Je m'appelle Marina Pérez. Vous êtes de la même famille? Vous êtes de la même famille. شما از یک خانواده هستید. Vous êtes de la même famille. خیلی جمله جالبیه. وقتی که دو نفر حالا فامیلیشون یکی هستش یا به هم دیگه شباهت دارن، میتونید جمله رو ازشون بپرسید. Vous êtes de la même famille. حالا اینجا انتروگاسیونمون چی هستش؟ انتروگاسیون توتاله، چون کلمه پرسشی نداره. روژیستش بشه صورت روژیستش هم فامیلی است، یعنی فقط از حالت لحنمون به حالت پرسشی در میاد، هیچ تغییر توی جمله ایجاد نمی کنیم. Vous êtes de la même famille. Oui, c'est ma sœur. Oh oui, c'est ma sœur. Oui, c'est ma sœur. بله، خواهر من هستش. C'est ma sœur. Très bien. خب تا همینجا میتونیم بریم به یکی از سوالای تو یکی دو تا از سوالای اکوتمون رو جواب بدیم. گفته بودش که combien de personnes y a-t-il؟ یاتیل اصلا چی بود؟ یاتیل همون ایلیا هستش که بنا به روژی سوتونو اومده انورسیون انجام داده. میگه چند نفر وجود دارن؟ تا اینجای کار ما 3 نفر رو داریم دیگه، درسته؟ اون خانومه که داره ازشون سوال میپرسه و بعدش سیلویا پرز رو داریم و بعد هم مارینا پرز. پس 3 personnes. 3 نفر. او cela se passe-t-il؟ خب دیگه وقتی که جایی که به شما کارت دانشجوی کارت d'étudiant میدن و شما رفتین راجع به درستون صحبت میکنین، کجا میتونه باشه؟ l'université باشه. پس او cela se passe-t-il
در کجا داره این اتفاق میفته؟ پس میگیم à l'université. در دانشگاه. بعد گفته که حالا دوباره گوش بدید و انتخاب کنید جواب یا جوابهای درست. ما که چون داریم تحلیلم میکنیم همین یک دفعه رو قرار هستش که گوش بدیم دیگه. اما تا اینجا ما توی اون تحلیلی که انجام دادیم به جمله رسیدیم که در آخر گفتش که والا vous êtes de la même famille چون مارینا پرز فامیلش یکی بود. بعد گفت oui c'est ma sœur. پس ما میتونیم چی بگیم؟ این سوالم جواب بدیم سیلویا و مارینا sont sœurs. همینجا نکته داره، نمیگیم sont des sœurs sont les sœurs، اصلا ارتیکل براش نمیاریم، میگیم سیلویا و مارینا sont sœurs. مثلا میخوایم بگیم اونها با همدیگه دوست هستند، ils sont amis. پس وقتی که میخوایم بگیم اونها با هم دوست هستند میگیم ils sont amis. یا اونها با هم دیگه مثلا ils sont frères برادر هستند، دیگه نمیخواد بگیم des frères les frères. بعد حالا میخوایم بگیم آنها خواهر هستند با هم elles sont sœurs. اونها خواهر هستند سیلویا و مارینا سیلویا و مارینا sont sœurs elles sont sœurs. به این حالت. Ah, d'accord. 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 برای تایید حرفی است پس d'accord میتونیم استفاده کنیم. Alors, Marina Pérez. Alors, Marina Pérez. حالا داره میره سراغ مدارک مارینا پرز. Vous êtes en histoire, vous aussi? Vous êtes en histoire. Vous aussi. میگه شما هم تاریخ میخونی، شما هم همچنین. Vous êtes en histoire. Vous aussi. Non, je suis en anglais. Non. Je suis en anglais. نه من انگلیسی میخونم. Je suis en anglais. Je suis en anglais. Je suis en histoire. توضیحش دادیم که کجا استفاده میشه. Ah oui. Ah oui. حالا پیدا کرده مدارکشو. Vous, Marina, vous avez rendez-vous en salle C5. Vous, Marina. Vous, Marina. Vous avez rendez-vous. یه بار دیگه یه تیکر گوش کنیم. Vous, Marina, vous avez rendez-vous en salle C5. En salle C5. Vous avez rendez-vous en salle C5 در سالن C5 C5 یا همون C5 شما ملاقات دارید، حالا راندوو دارید. برای چی؟ با دانشجو و استادا دیگه. Voici votre carte d'étudiante et... Voici votre carte d'étudiante et من شنیدم حالا. Salle C5. Voici votre carte d'étudiante et les informations sur la fac. Et les informations sur la fac. fac چیه؟ la faculté دانشکده. À quelle heure commence la présentation pour moi? À quelle heure commence? À quelle heure commence la présentation pour moi? در چه ساعتی پرزنتاسیون برای من شروع میشه؟ À la même heure. À la même heure. À la même heure.
یعنی در 1 ساعت، همون ساعتی که مثلا واسه خواهرش بوده. À la même heure. 10 heures. 10 heures. 10 heures. Ah non, ah non, non, pardon. Ah non, ah non, non. Ah non. Non. Pardon. 10h30. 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 یعنی 10:30. 10h30. 10:30. Et après? Et après. و بعدش چیکار می‌کنیم؟ Et après. Que fait-on? Que fait-on? Que fait-on? در واقع que fait-on که میشه چه کاری انجام میدیم ما؟ que fait-on در واقع interrogation partielle registre sous-ton fait-on on fait بوده و جابجایی سوژه ورب داریم میشه que fait-on و اون تی که شما میبینیم مال خود صرف فعل فعل دیگه ما ت اضافه تری دیگه نذاشتیم خودش رو میخونیم que fait-on چیکار میکنیم بعدش؟ Nous allons tout vous expliquer pendant la présentation. Nous allons tout vous expliquer pendant la présentation. یعنی ما همه چی رو واسهتون توضیح میدیم. همه چی رو توضیح میدیم براتون در طول اون پرزنتاسیونی که هستش. حالا وقتی که میگه nous allons tout vous expliquer به خاطر اینکه خیلی نزدیک دیگه کاری که میخوان انجام بدن به همین دلیل از aller plus infinitive استفاده کرده. futur proche استفاده کرده. aller plus infinitive. Ne vous inquiétez pas. Ne vous inquiétez pas نگران نباشید. Ne vous inquiétez pas. Ne vous inquiétez pas نگران نباشید. Bon, d'accord. Bon d'accord. خب باشه. Bon d'accord. Et où se trouvent les salles D12 et C5, s'il vous plaît? Où se trouvent les salles D12 et C5 s'il vous plaît. کجا قرار داره سالن های D12 و C5 لطفاً؟ La C5 est au bout du couloir. La C5 وقتی که میگه la C5 منظورش la salle C5 هستش. se trouve ببینم مثلا se trouve گفت S'il vous plaît. La C5 est au bout du couloir. est au bout از فعل être استفاده کرد. est au bout du couloir در انتهای راه رو هستش سالن C5. حواسمون نبودش اینجا که گفته او se trouve به خاطر اینکه چند تا سل هستش 2 تا دیگه D12 و C5 باید آخر او se trouve فعل se trouve قرار داشتن باید ENT میذاشتیم که تند نوشتیم نذاشته بودیم اینم اضافه کردیم. La C5 est au bout du couloir. À gauche. À gauche در انتهای راه رو سمت چپ. À gauche. La D12 est au premier étage. La D12 est au premier étage. D12 در طبقه اول هستش. Merci. Bonne journée. Merci, bonne journée. تا به اینجا ما فایل صوتی رو گوش کردیم، جملات رو تحلیل کردیم. حالا میایم سراغ پرسش هایی که داشتیم، اونایی که مونده رو جواب بدیم. سوال 4 قسمت ب رو نگاه کنین. سیلویا fait des études
d'anglais, de sciences, d'histoire. Faire des études de. میتونیم از این ساختار استفاده کنیم برای اینکه بگیم کسی یه درسی رو میخونه. میتونیم از اتودیه هم استفاده کنیم. اتودیه کلکوشوز، به جای کلکوشوز اون درسی که خونده میشه رو بذاریم. حالا من مثالشو براتون مینویسم. مثلا میگیم faire des études de plus. حالا هر چیزی که میخونیم. حالا میگم je fais des études de français. Elle fait des études de sciences. میتونم از فعل اتودیه هم استفاده کنم. مثلا میگم j'étudie le français. j'étudie l'anglais. پس فرمول های مختلفی هست که میتونیم ازشون استفاده کنیم برای بیان رشته تحصیلی. توی این قسمت از سوال اگر سیلویا پرز یادتون باشه که چه درسی میخوند، سیلویا fait des études d'histoire. خواهرش بود که مارینا fait des études d'anglais. mais سیلویا elle fait des études d'histoire. حالا توی سوال بعدی از ما چی خواسته؟ گفته alors arrivé à l'université, Sylvia et Marina reçoivent une carte d'étudiant, des informations sur l'université, un sac de l'université. در اومدنشون به دانشگاه سیلویا و مارینا دریافت میکنن و سیلویا و مارینا reçoivent از چه فعلیه؟ از فعل recevoir هستش که به معنای دریافت کردن. reçoivent une carte d'étudiant. بله ما توی اکوت شنیدیم که اون خانومه بهشون carte d'étudiant داد و همچنین deux documents avec les informations sur l'université. پس میشه une carte d'étudiant. شماره 2 هم میتونه درست باشه des informations sur l'université. اما درسته که شاید حالا یه سک بوده برای حالا دانشگاه بهشون داده باشه، اما توی انregistrement که ما گوش کردیم به همچین موردی اشاره نکرده. ما باید تمرکزمون روی اطلاعاتی باشه که توی انregistrement یا هر فایلی که به ما میدن بتونیم پیداش کنیم. بریم سوال بعدی. La présentation des cours d'anglais commence à 10h, 10h15, 10h30. خب ببینید اینها رو چون ساعت 10 هستش 10 رو 10h15 10h30 هم میتونیم بگیم. اما از 13h 14h 15h اینایی که به صورت 13 14 15 و حالا تا آخر هستن دیگه نمیتونیم مثلا بگیم مثال ساعت 13:30 غلطه، میگیم 13h30. ولی این 10 11 اینهایی که حالا تا قبل از 13 هرچی باشه میتونیم اون دو مدل رو بگیم. پرزنتاسیون des cours d'anglais ساعت 13h30 بود. اگر یادتون باشه توی اون enregistrement به این موضوع اشاره کرده بود. C'est quoi la question؟ حالا این قسمت به ما داره میگه که پرسش چی بوده؟ Lisez la transcription du dialogue 1, page 110, repérez les questions posées et complétez le tableau. ما باید چیکار کنیم؟ ترانسکریپسیون این دیالوگی که توی دکومان سونور اون فایل صوتی داشتیم باید بریم بخونیم
و اگر شما میخواین اون رو دوباره مطالعه کنین توی صفحه 110 همین کتاب میتونید پیداش کنید ترانسکریپسیون رو و میبایستی پرسش ها رو از توی اون دیالوگ بکشیم بیرون. پرسش هایی که حالا در ارتباط با هر تمی که گفته اینجا باید در بیاریم. گفته question pour demander le nom des personnes. از دو مدل کستیون استفاده کرد. تو دیالوگ یک یعنی وقتی که داشت صحبت میکرد با سیلویا پرز میگه quel est votre nom s'il vous plaît. اما تو دیالوگ دو وقتی که با سیلویا پرز داشت صحبت میکرد بهش گفت، من اینجا مینویسم، این سوال ازش پرسید، بذارین comment vous appelez-vous. comment vous appelez-vous. این سوالی بودش که برای درخواست اسم و فامیلش کرده ازش. comment vous appelez-vous. alors de la voilà question pour demander l'heure de la présentation des cours. زمان پرزنتاسیون des cours رو با چه سوالاتی پرسیدن؟ اولش سیلویا پرز گفت à quelle heure commence-t-elle. که گفتیم elle برمیگرده la présentation des cours. à quelle heure commence-t-elle. در چه ساعتی شروع میشه؟ و تو دیالوگ دو مارینا پرز میگه à quelle heure commence la présentation pour moi. à quelle heure commence la présentation pour moi. سوالی بودش که راجع به la présentation des cours پرسیده شد تو دیالوگ دو. میریم بعدی. question pour demander le programme de la journée. راجع به le programme de la journée تو دیالوگ اول سوال خاصی من یادم نیستش که توی دیالوگ یک پرسیده باشه. توی دیالوگ یک quel est votre nom s'il vous plaît بود. بعد سیلویا پرز رشته خودش رو میگه. بعد اون خانم بهش میگه که این کارت اتودیان و همچنین دو دکومان avec les informations sur l'université هست. و دست آخرم راجع به l'heure de la présentation des cours میپرسه که میگه à quelle heure commence-t-elle. اما در قسمت بعدی تو دیالوگ دو برمیگرده میگه که à quelle heure commence la présentation pour moi. مارینا پرز میپرسه و خانم بهش میگه à la même heure 10 heures. ah non pardon 10 heures et demie که ما تو سال قبلی 10 heures 30 یا همون 10 heures et demie رو انتخاب کردیم. و بعد مارینا پرز ازش راجع به le programme de la journée به این صورت میپرسه، میگه que fait-on. چی کار میکنیم؟ que fait-on. que fait-on. چه کاری انجام میدیم؟ که میگه nous allons tout vous expliquer pendant la présentation. پس اینجا به نظرم ما همون کوفتون رو واسه دیالوگ دو میذاریم. دیالوگ یک چیزی پیدا نکردیم. question pour demander le lieu de la présentation. راجع به این موضوع یعنی مکان اون پرزنتاسیون که میخواد باشه در آخر دیالوگ مارینا و سیلویا این سوال رو پرسیدن où se trouve les salles D12 où se trouvent les salles D12 et C5 s'il vous plaît. où se trouvent les salles D12 et C5 s'il vous plaît. این هم کستیونی بود که در ارتباط با le lieu de la présentation پرسیده شد. امیدوارم که تا اینجای کار براتون این تحلیلی که انجام دادیم مفید بوده باشه و سعی کردیم سوالا رو هم با توجه به اون دیالوگی که خودمون نوشتیم و ما مستقیما نرفتیم ته کتاب ببینیم که چی گفته، سعی کردیم خودمون بنویسیم، خودمون تحلیل کنیم و به این صورت بیشتر توی ذهنمون باقی بمونه. خیلی ازتون ممنونم. مرسی بوکو. چاو.